همین تلفنی که در دست داریم برایمان یا نعمت است یا بلا و مصیبت. پس از کجا بدانیم که این برای ما نعمت است یا بلا و مصیبت؟ سلمه ابن دینار رحمه الله می فرماید هر نعمتی که تو را به خداوند نزدیک نکند برایت بلا و مصیبت است. پس شما خود بنگرید که آیا این تلفن شما را به خداوند نزدیک می کند یا نه؟ یقین بدانید که وقتی در آن رسم و نوارهای حرام تماشا کردید و به دیگران فرستادید یا رابطه های نامشروع کردید و دیگر گناهان را انجام دادید، این نعمت هرگز شما را به خداوند نزدیک نمی کند. پس مگذارید که این نعمت برایتان بلا و مصیبت شود. اگر نصیحت کردن نمی توانید، لااقل به سوی نصیحت راهنمایی کنید. لایک ماندن شما سبب می شود که این گونه نوارهای اسلامی به دیگران برسد و برای شما هم اجر و پاداش نصیب شود. زیرا پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می فرمایند هر کسی به کار خوب راهنمایی کند برایش از جانب خداوند مثل اجر و پاداش انجام دهنده آن است. پس در نشر خوبی ها سهم گذار باشید.